بودش به زنگ انشا موضوعی ثابت هر سال که هر بار می نوشتیم 2 صفحه با مغز کال. علم بهتر است یا ثروت همان موضوع انشاست. چرا همه گفتن علم برای من معماست. شاید که علت آن بوده ز شوق تحصیل، شاید هم که معلم آن را نموده تحمیل. نوشتیم علم بهتر است، راضی شد آموزگار، لیک درس دیگری داد معلم روزگار. علم بدون مایه چون ارزنی نیرزد، بی پول زندگانی بر وفق دل نچرخد. از فرط بیدانشی بی ارزش است دانش، اینجا بها ندارد تحصیل و کار و کوشش. اینجا هر آن که دارد دستمال یا پارتی و پول، گویی شده صاحب چراغ و جادو و غول. هر چیز را بخواهد فوراً شود مهیا، این گونه است زمانه، این است عدالت آیا؟ بی مغزها نشسته بر گرده نخبگان، با مغزها فراری از سایه پخمگان. آن کس که درس خوانده امروز لنگ نان است، مویش سفید گشته گرچه به سن جوان است. از بس که دیده سختی خشکیده گشته ذوقش، از بحر زندگانی مرده امید شوقش. بسیار رفت پی آن کاری که عاشقش بود، اما نشد نصیبش شغلی که لایقش بود. بی پارتی و رابطه یک شغل خوب و عالی، بر آن که بود ممتاز تنها بود خیالی. من دیدم کسی را با مدرک دکترا، بهر معاش گشته دربان دیزی سرا. یا فارغ التحصیلی با مدرکی معتبر، گذاشت در به کوزه مدرک و شد کارگر. لیک آن که آرزویش نمره 10 بود و بس، چشمش به دست ما بود در امتحان چو کرکس. دنبال نمره میرفت در پشت هر دبیری، آخر قبول میشد با دبه پنیری. حالا ز پول بابا یا رانت و باج و رشوه، بهر خودش کسی شد با ما کند کرشمه. انگار پاره گشته ما تحت 7 آسمان، افتاده روی زمین این سوگل کهکشان. گرچه ز علم خالی است اما ز کبر لبریز، در طعنه بر رفیقان تیغ زبان او تیز. در چشم دیگران شد خوبی او دوچندان، اما بدیهای او هرگز نشد نمایان. گر که کریه باشد زشتی او قشنگ است، باشد متین و زیبا حرفش اگر جفنگ است. گویی که بخت انسان با پول جان بگیرد، بی پول بخت آدم در گوشه‌ای بمیرد. هر درد و هر بلا را پول می کند علاجش، هر رسم خوب و بد را پول می دهد رواجش. پول است حرف اول، پول است حرف آخر، در هر کجای دنیا از غرب تا به خاور. البته که درست است دانا توانا بود، آری توانا بود دانا که دارا بود. این حرف را تو مگذار پای خرد ستیزی، این را حقیقتی بین بی روزن گریزی. عالم کشیده دائم در راه علم مهنت، بر جامعه نموده با علم خیش خدمت. پولدار بوده اما دارای شأن و عزت، حالا بگو که بهتر علم است یا که ثروت.